شاید باورتون نشه، اما امروز میخوایم با عجایب کشوری آشنا بشین که افت شدیدی داشته و به مرور زمان با این افت زیبایی‌های خودش هم از دست داده. بله درسته، این کشور ونزوئلاست. به حال حاضر این کشور فقیر رو از دست رفته نگاه کنین، چون تا قبل از سال 1999 جزو 20 کشور پولدار و سرمایه‌دار دنیا به حساب می اومد. کشور ونزوئلا یا به عبارتی جمهوری بولیواری ونزوئلا کشوری واقع تو شمال آمریکای جنوبیه که این کشور تو گذشته جزء مستعمرات کشور اسپانیا بود و در حال حاضر یک کشور جمهوری فدرال شناخته میشه. علی‌رغم از واقعیت قدیمی کشور ونزوئلا میشه به طبیعت بسیار زیبا و بی‌نظیر این کشور اشاره کرد. سالانه تعداد زیادی توریست از این کشور دیدار میکنن که از این رو میشه به اقتصاد و اشتغالزایی این کشور تو آمریکای جنوبی اشاره نمود. از این طریق مردم این کشور میتونن برخی از نیازهای خودشونو به راحتی تمام برطرف کنن. اما با وجود این واقعیت‌ها باز هم واقعیت‌های دیگه‌ای وجود داره که شاید اغلب ما از اونا بیخبر باشیم. حقیقتی عجیب برای خرید لوازم مورد نیاز کودکان تو ونزوئلا. کشور ونزوئلا یکی از کشورهایی که با رکورد و نرخ بیکاری حدوداً 8.1% روبروه. به همین دلیل برخی محدودیت‌ها برای تأمین وسایل مورد نیاز با قوانین خاص این کشور اجرا شدن. برای مثال اگر مادرها قصد خرید لوازم مورد نیاز برای بچه هاشون داشته باشن، باید دائما شناسنامه و گواهی تولد نوزادشون رو به همراه داشته باشن. اما قیمت عجیب و بی‌نظیر بنزین تو کشور ونزوئلا. کشور ونزوئلا یکی از کشورهاییه که دارای منابع طبیعی لازم و کافیه. با وجود تمام رکوردهای موجود تو این کشور، قیمت 60 لیتر بنزین کمتر از 1 سنته که این به گونه‌ایه که پر کردن باک اتومبیل شما ارزونتر از یک بطری آب تموم میشه. از این رو این کشور ذخایر بسیار زیادی داره و به نحوی ارزونترین کشور عرضه کننده است. اما قیمت شیر خشک تو این کشور هم قیمت بلیط هواپیماست. کشور ونزوئلا یکی از کشورهایی که قیمت برخی از اجناس توی این کشور کاملا به صورت منطقی نیست. برای مثال علی‌رغم قیمت بالای دستمال توالت، باید ساعت‌های طولانی رو برای خرید دستمال توالت تو این کشور منتظر بمونین، بلکه نوبت به شما برسه تا بتونین مبلغش رو پرداخت کنید. اما این تنها مشکل نیست و مسائل دیگه‌ای وجود داره که میتونه ساعت‌ها شما رو به فکر فرو ببره. اما طبیعت بی‌نظیر خاص کشور ونزوئلا. کشور ونزوئلا همونطور که گفته شد از طبیعت بسیار زیبایی برخورداره و علت اون هم اینه که تو این کشور بیش از 25,000 گونه ارکیده، 1400 گونه مختلف پرنده، 3900 گونه مختلف قارچ و غیره وجود داره که منجر به خاص و منحصر به فرد شدن طبیعت این کشور نسبت به کشورهای دیگه شده. اما بعد از طبیعت زیباش، سد بزرگی وجود داره به نام سد گوری که واقع تو کشور ونزوئلاست و یکی از بزرگترین و مهمترین سدهای جهانه. زمان ساخت این سد چیزی نزدیک به 15 سال طول کشید. طبق گزارشات انجام شده دارای ظرفیت مخزن 135 کیلومتر مکعبیه که تو نوع خودش کاملا خاص و منحصر به فرده. اما نوبتی هم که باشه باید راجع به صادرات اصلی کشور ونزوئلا صحبت کنیم. اقتصاد کشور ونزوئلا مثل سایر کشورهای جهان از طریق تولیدات داخلی این کشور از آلومینیوم، فولاد، سیمان، نفت، محصولات کشاورزی مختلف و غیره تأمین میشه و این صنعت راهی برای اشتغالزایی و تأمین کار برای کارکنان این کشوره. محبوب ترین غذا تو کشور ونزوئلا ارپا نام داره که از آرد ذرت تهیه میشه و به صورت روزمره به انواع مختلف پنیر به همراه آووکادو به فروش میرسه. همچنین محبوب ترین نوشیدنی این کشور چیچا آندیناست که با برنج یا آرد ذرت ساخته و تهیه میشه. ونزوئلا به دلیل موفقیت خودش تو مسابقات زیبایی بین المللی شناخته میشد و تاج‌های متعددی رو تو مسابقاتی مثل میس آنیورس و میس ورلد کسب کرده. این یه پدیده فرهنگیه
و مسابقات زیبایی بخش مهمی از جامعه ونزوئلا است. از سنین جوانی ملکه‌های زیبایی بالقوه اغلب برای موفقیت تو نمایش‌های مجللی آماده میشن و با مدارس تخصصی و رژیم‌های تمرینی شدید که به کار میبرن، این انگیزه برای موفقیت تو مسابقات ونزوئلا رو به دلیل زیبایی و زرق و برق خودش تو صحنه جهانی قرار داد. حمایت از مسابقات زیبایی تو ونزوئلا بسیار زیاده و پیروزی تو مسابقات بین المللی باعث جشن‌های ملی میشد. فراتر از سطح، این مسابقات نه تنها به عنوان نمایش زیبایی بلکه به عنوان سکویی برای غرور ملی و به رسمیت شناختن بین المللی دیده میشد. بسیاری از ملکه‌های زیبایی کشور به نمادهای ملی تبدیل می‌شدند و به عنوان الگو مورد احترام قرار می‌گرفتند. اغلب از موفقیت خودشون برای مشاغل رسانه‌ای، وکالت و بشردوستی استفاده می‌کنند. اما اقتصاد نفتی ونزوئلا به دلیل داشتن بزرگترین ذخایر اثبات شده نفت جهان از ذخایر عربستان سعودی پیشی گرفته. نفت در اوایل قرن 20 کشف شد و رونق نفت متعاقب اون اقتصاد جامعه کشور رو متحول کرد. برای دهه‌ها ونزوئلا به لطف صادرات نفت کشوری ثروتمند بود و حتی امروزه صادرات نفت برای اقتصاد اون حیاتیه. با وجود چالش‌های سیاسی و اقتصادی، صنعت نفت همچنان یک نیروی مسلط تو چشمانداز مالی کشور ونزوئلا است. متکی بودن به نفت هم اثرات مثبت و منفی به ونزوئلا داشته. در حالی که درآمد قابل توجهی رو به همراه داشت و توسعه شهری رو در دست گرفته بود، اما منجر به غفلت از سایر بخش‌ها و پدیده‌ای به نام بیماری هلندی شد. تمرکز بیش از حد رو بخش نفت رقابت پذیری سایر صنایع رو ضعیف میکنه. چرخه‌های رونق و رکورد بازار نفت به طور قابل توجهی به اقتصاد ونزوئلا تأثیر گذاشته و در برابر نوسانات قیمت جهانی نفت آسیب پذیر کرده. فرهنگ ونزوئلا بسیار متأثرتر از کشورهای اسپانیا و کلمبیا بوده. به طور کلی مردم این کشور علاقه زیادی به زندگی مدرن دارند. این موضوع بخشی از فرهنگ مردم ونزوئلا است. سفید پوستا و سیاه پوستا و همچنین سرخ پوستا تو ونزوئلا کنار هم زندگی میکنن. تنوع نژادی تو ونزوئلا زیاده. مردم این کشور به معماری اهمیت زیادی میدن. تنوع فرهنگی سبب شده که حجاب تو کشور ونزوئلا تغییرات زیادی داشته باشه، اما وضعیت پوشش تو این کشور کاملا آزاده. مردم این کشور علاقه زیادی به مهمونی و دور همی دارن. تو فرهنگ ونزوئلا گشت و گذار تو بخش‌های توریستی اهمیت زیادی داره. به طور کلی مردم علاقه زیادی به ماجراجویی دارن. دوچرخه سواری از ورزش‌های مورد علاقه مردم ونزوئلا است. مردم این کشور سعی می‌کنن به جای اتومبیل از دوچرخه استفاده کنن. ونزوئلا با 28,727,000 نفر جمعیت 52مین کشور پرجمعیت جهانه و با 916 کیلومتر مربع مساحت 33مین به لحاظ وسعت بین کشورهای جهانه. ونزوئلا از شرق با گویان، از جنوب با برزیل و از غرب با کلمبیا مرز مشترک داره. تو شمال ونزوئلا دریای کارائیب قرار گرفته که تو اون کشورهای جزیره‌ای آمریکایی مرکزی قرار دارن. ونزوئلا همچنین رتبه 173مین رو تو داشتن فساد بین کشورهای جهان داره. فساد که به شدت تو تمام سطوح دولت ونزوئلا ریشه کرده و ثروت این کشور رو به یغما برده و مشکلات دیگر رو تشدید کرده. چشمانداز غلبه بر مشکلات رو برای مدت زمان طولانی تیره و تار ساخته. نیکلاس مادورو بعد از مرگ و خاکسپاری هوگو چاوز رئیس جمهور موقت ونزوئلا شد. هوگو چاوز رئیس جمهور ونزوئلا تو سن 58 سالگی درگذشت. اون 2 سال با سرطان دست به گریبان بود و تو تاریخ 5 مارس 2013 مراسم تشییع جنازه اون تو کاراکس پایتخت ونزوئلا برگزار شد. با استعمار ونزوئلا توسط اسپانیا به تدریج مسیحیت شاخه کاتولیک دین اکثر مردم ونزوئلا شد. میزان مرگ و میر نوزادا در مقایسه با سوئد میزان مرگ و میر در ونزوئلا 8 برابر بیشتره.
سوء تغذیه کودکان زیر 5 سال در ونزوئلا 17% که به 2 دسته کودکان مریض و کودکانی که در وضع خطرناک قرار دارند تقسیم بندی میشن. این دسته‌بندی رسمی مورد استفاده سازمان ملل در خصوص سوء تغذیه است. بنا به اعلام سازمان ملل، میزان افرادی که از تأسیسات بهداشتی مناسب محروم هستند 32% که اکثر اونا ساکنان مناطق روستایی هستند که وسایل اولیه بهداشتی رو ندارن. به افرادی که به ونزوئلا سفر میکنن توصیه میشه به علت شیوع بیماری‌های زیاد تو این کشور از جمله تب زرد، وبا، هپاتیت آ و هپاتیت ب و د حتما به خودشون واکسن بزنن. ونزوئلا به خاطر نفت زیاد فرصت نمیکنه که به زیبایی‌های این کشور اهمیت بده. اما نظر شما چیه؟ به نظرتون این شرایط فقر و تنگ دستی مردم اتفاقی پیش اومده یا اینکه به خاطر ندونمکاری‌های مسئولین بوده؟ توی کامنت ها حتما بنویسین.